52 سال پیش یک هواپیما دقیقاً در همین نقطه با کوهی برخورد کرد. در طولانی ترین رشته کوه جهان پس از برخورد هواپیما از صفحه رادار ناپدید شد. این رشته کوه آند در آمریکای جنوبیه که 8900 کیلومتر طول داره. کوههایی با 4000 متر ارتفاع و سرمای طاقت فرسا. روزهای زیادی گذشت اما نه لاشه هواپیما پیدا شد و نه جسدی. مقامات فکر می‌کردند که هیچ مسافری از این سانحه زنده نمونده. برای همین اونها توقف عملیات جستجو رو اعلام کردند. برای چند روز در رسانه‌های خبری در مورد سقوط هواپیما صحبت‌هایی وجود داشت و سپس به تدریج همه چیز به سمت فراموشی میرفت. مردم تقریبا این حادثه رو فراموش کرده بودند. اما حدود 2.5 ماه بعد، دقیقاً 72 روز پس از حادثه، مقامات نامه ای از هواپیمای گم شده دریافت کردند. این سانحه در مورد پرواز 571 نیروی هوایی اوروگوئه بود که در جهان ما یک معجزه محسوب میشه و نام خودش رو برای همیشه در تاریخ ثبت کرده. این پرواز در 12 اکتبر سال 1972 میلادی از پایتخت اوروگوئه یعنی مونته‌ویدئو انجام شد. این پرواز شامل بازیکنان راگبی بود که برای انجام یک مسابقه به سانتیاگو پایتخت شیلی رفته بودند. در مجموع 40 مسافر و 5 خدمه در هواپیما بودند. کمی بعد از برخاستن، در حالی که هواپیما هنوز بر فراز آرژانتین بود، به دلیل آب و هوای بد، خلبان مجبور به فرود در شهر مندوزا در آرژانتین شد. کوههای بلند اینجا به خودی خود خطرناک هستند و عبور از اونها در هوای بد بدون خطر نبود. برنامه خلبان این بود که یک شب رو در مندوزا بگذرونه و روز بعد که هوا بهتر شد از آند عبور کنه. اما خلبان و همه مسافران نمیدونستند که روز بعد چه بلایی سرشون میاد. روز بعد که جمعه 13 اکتبر بود، پرواز 571 از مندوزا بلند شد. با نگاهی به نقشه، فاصله مندوزا تا مقصدشون یعنی سانتیاگو تنها 180 کیلومتره، اما قله‌های بلند 4000 متری آند در مسیر این 180 کیلومتر بود. بنابراین مسیر برنامه‌ریزی شده پرواز طوری بود که هواپیما ابتدا به جنوب مندوزا میرفت. بعد از ارتفاع گرفتن و سپس با رسیدن به موازات گردنه پلنچن به طرف آند میپیچید. از این کوههای پرخطر عبور میکرد و دوباره در نزدیکی شهر کوریکو در شیلی میپیچید. قبل از فرود مستقیم در سانتیاگو، خلبان پرواز 571 حدود 50 پرواز رو در این مسیر انجام داده بود. برای همین به خودش اعتماد زیادی داشت. به محض اینکه از مندوزا بلند شد، هواپیما به سمت جنوب حرکت کرد. بعد از اوج گرفتن، خلبان متوجه شد که یک لایه ضخیم از ابر نمای زیر هواپیما رو پنهان کرده. در این شرایط، خلبان با برج کنترل ارتباط گرفت که با رصد رادار خلبان را از طریق رادیو از موقعیت مکانیش مطلع می‌کرد. جدا از برج مراقبت، خلبان‌ها میتونن مکان خودشون رو با روش دیگه‌ای هم تخمین بزنن که این شامل در نظر گرفتن آخرین مکان شناخته شده هواپیما و محاسبه مکان فعلی بر اساس سرعت هواپیماست. این روش در زبان هوانوردی به محاسبه مرده معروفه. به محض اینکه پرواز 571 به موازات گردنه پلنچن رسید، از کوههای آند میگذره و به سمت راست میچرخه. در ارتفاع 5000 متری با آسمان آبی در بالا و ابرهای سفید در پایین، خلبان کاملا به برج کنترل ترافیک هوایی سانتیاگو وابسته بود. به محض اینکه به گردنه پلنچن نزدیک شدن، پرواز 571 از رادار برج کنترل ناپدید شد. این طبیعی بود، چون زمین کوهستانی سیگنال‌های رادار رو ضعیف می‌کرد. حالا کمک خلبان از روش حساب مرده برای محاسبه موقعیت استفاده می‌کنه. خلبان با رادیو به برج سانتیاگو اعلام کرد که در عرض 1 دقیقه به بالای شهر کوریکو در شیلی میرسن و برای کاهش ارتفاعشون اجازه خواست. معمولاً 11 دقیقه طول می‌کشه تا یک هواپیما از گذرگاه پلنچن به کوریکو برسه، اما اونها این فاصله رو تنها در 3 دقیقه طی کرده بودند. کارکنان برج مراقبت این موضوع رو درک نکردند، اما از اونجایی که پرواز 571 دیگه توی رادار نبود،
اجازه فرود هواپیما رو دادن. اما چیزی که برج مراقبت متوجه نشد این بود که محاسبه کمک خلبان از موقعیت هواپیما کاملا اشتباه بوده. خلبان فکر کرد که اونها نزدیک شهر کوریکو هستند، اما در واقع اونها فقط از روی گذرگاه پلنچن عبور می‌کردند. فاجعه بزرگی در انتظار پرواز 571 بود. به محض دریافت مجوز از برج مراقبت، خلبان به سمت راست چرخید و شروع به پایین آوردن ارتفاع هواپیما کرد. در ابتدا با تلاطم خطرناکی مواجه شدند، اما وقتی از لایه ابرهای سفید عبور کردند، اون چیزی که در مقابل خودشون دیدن کوه بسیار بزرگی بود. توی این مرحله خلبان متوجه شد که اونها هنوز در رشته کوه آند هستند. خلبان همه تلاش خودش رو کرد تا دوباره ارتفاع بگیره. دماغه هواپیما حالا به سمت آسمون بود، اما متاسفانه زیادی دیر شده بود. دم و باله هواپیمای 571 به بالای کوه برخورد کرد و از هواپیما جدا شد. در این زمان کوه به طور کامل پوشیده از برف بود. بدنه پرواز 571 بدون دم و باله هواپیما مستقیما سقوط می‌کرد و در این نقطه متوقف شد. به دلیل سقوط 12 مسافر جون خودشون رو در دم از دست دادن، به خصوص کسایی که در قسمت عقب هواپیما بودند. به طور معجزه آسایی 33 مسافر در بدنه هواپیما زنده موندن، اما به دلیل جدا شدن دم به شدت مجروح شدند. قسمت عقب هواپیما باز بود و سرمای شدیدی وارد می شد. مسافرین حالا در کوههای آند در ارتفاع 3500 متری گیر کرده بودند، جایی که دما منفی 30 درجه سانتیگراد بود. بازمانده ها به محض اینکه بیرون اومدن، تنها چیزی که چشمهاشون میدید کوههای پوشیده از برف بود. هیچ انسان، حیوان و یا فضای سبزی دیده نمیشد. ابتدا جسد همراهان خودشون رو در برف بیرون هواپیما دفن کردند. در همین حال سقوط هواپیما به مقامات شیلی خبر داده شده بود، اما اونها نمیدونستند که تصادف در واقع در آرژانتین رخ داده. مقامات شیلی عملیات جستجو با 4 هواپیما رو آغاز کردند. اونها منطقه مشکوک رو از صبح تا عصر جستجو کردند، اما نه هواپیمایی رو دیدن و نه هیچ قطعه‌ای پیدا کردند. این یک عملیات جستجوی بسیار دشوار بود، چون کوههای پوشیده از برف نور رو منعکس می‌کرد. اوروگوئه و آرژانتین هم در این عملیات جستجو شرکت کردند و حالا در مجموع 11 هواپیما همه روز رو صرف جستجوی پرواز 571 می‌کردند. بسیاری از هواپیماهای نجات بر فراز مسافران بازمانده پرواز کردند، با اینکه بازمانده‌ها علیرغم کارهایی که میتونستند برای نجات خودشون بکنن، اما هیچ هواپیمایی متوجه اونها نشد. بعدن یک رج لب در یکی از کیف‌های چمدون پیدا کردن که با اون روی بدنه هواپیما با حروف بزرگ SOS نوشتن، یعنی کمک. با کیسه ها و چمدون ها در برف صلیب درست کرد، اما هنوز هواپیماهای نجات اونها رو شناسایی نکردند. عملیات جستجو برای این پرواز 8 روز ادامه پیدا کرد. در 21 اکتبر همه رسانه ها اعلام کردند که مسافرین کشته شدند و عملیات جستجو خاتمه یافته. در 11مین روز مسافران در محل سقوط یک رادیو در کابین خلبان پیدا کردند. با تنظیم رادیو این خبر رو شنیدند که عملیات جستجو برای یافتن اونها در حال حاضر متوقف شده. خبری که توی این وضعیت وخیم اونها رو در ناامیدی خودشون عمیقاً فرو برد. امیدی که اونها برای نجات داشتند حالا از بین رفته بود. تنها در 5 شب اول 5 مسافر دیگه جون خودشون رو از دست دادن. حالا تنها 28 مسافر در محل سقوط هواپیما باقی مونده. بازمانده ها لاشه هواپیما و چمدون رو جمع آوری کردن تا بدنه هواپیما رو ببندن تا از سرما محافظت بشن. همینطور آفتابگیر کابین خلبان رو بریدن تا از چشمهاشون در برابر نور منعکس شده از برف محافظت کنن. اونها از روکش صندلی برای گرما و کوسن صندلی رو به کفش‌های برفی تبدیل کردند. در اون زمان فقط 8 تخت شکلات، 3 شیشه مربا، میوه خشک و چند بطری آب برای خوردن داشتند. اونها به سختی تونستن این غذا رو در هفته اول تقسیم و مصرف کنن. اما وقتی خوراکی‌ها تموم شد، شروع به خوردن لباس و پنبه کردند که باعث شد بیشتر بیمار بشن. توی این نقطه از آند چیزی برای خوردن پیدا نمی‌کردن.
علاوه بر این، از خط الرأسی که در اون سقوط کرده بودن، فرود اومدن یا بالا رفتن غیر ممکن بود. سرانجام زمانی که نتونستند به راه حل دیگه‌ای فکر کنن، شروع به مصرف اعضای بدن مرده ها کردن. این تصمیم خیلی دشوار بود، اما تشنگی و ضعف اونها رو وادار به این اقدام میکرد. توی این مدت وزن بدن بازمونده ها 40% کاهش یافته بود. 17 روز پس از سقوط در شب 29 اکتبر ناگهان ریزش بهمن اتفاق افتاد. برخورد شدید برف با بدنه هواپیما اونقدر شدید بود که تمام بدنه از داخل پر از برف شد. توی این حادثه 9 نفر دیگه جون خودشونو از دست دادن. 19 نفر باقی مونده هر کاری که از دستشون برمی اومد برای پاک کردن برف و ایجاد فضایی برای اکسیژن انجام دادن. روزها میگذشت و حال بازمانده ها رو به وخامت بود و یکی یکی تسلیم مرگ می شدن و اونهایی که موندن منتظر پایان خودشون بودن. تا 12 دسامبر 60 روز بعد از سقوط 3 بازمانده دیگه زندگی خودشون رو از دست دادن. حالا 16 نفر باقی مونده تنها 2 گزینه دارن، یا بمیرن یا به هر طریقی که ممکنه شهامت رفتن به سمت غرب، اون هم از صخره‌های عمودی رو پیدا کنن. در 12 دسامبر 1972 میلادی 3 بازیکن راگبی ویزنتین، کانسا و پارادو تصمیم گرفتن به سمت قله غربی پیاده روی کنند به امید یافتن یک دره سبز در طرف دیگه که در اون کمکی پیدا کنند. این یک پیاده روی بسیار دردناک بود چون اونها تجهیزات حرفه‌ای نداشتند و مهمتر از همه دما منفی 30 درجه سانتیگراد بود. اونها کیسه های خوابی که ساخته بودند و لباس های گرمی که از روی صندلی های ساده درست کرده بودند رو به دور خودشون پیچیدن و راهی شدن. پس از پیاده روی مداوم به مدت 3 روز وقتی بالاخره به بالای کوه رسیدن، دیدند اون طرف کوه هم مثل این طرف پوشید از برفه. در اونجا نه سبزه وجود داشت و نه هیچ نشونه ای از زندگی. پارادو و کانسا در جستجوی کمک به سرازیری در سمت دیگه کوه رفتن. بعد از 10 روز و پیمودن مسافت 61 کیلومتری در شرایطی وحشتناک، سرانجام به دره‌ای رسیدن که در اون حیوانات و رودخونه وجود داشت. اول از رودخونه آب نوشیدن. شخصی رو سوار بر اسب در اون سمت رودخونه دیدن. به دلیل سر و صدای رودخونه نتونستن پیام خودشون رو به اون شخص برسونن. سوار بر اسب فکری به ذهنش رسید و کاغذ و خودکاری رو که دور سنگ پیچیده بود به اون طرف رودخونه پرتاب کرد. پارادو و کانسا تمام ماجرا رو روی کاغذ نوشتند و نامه رو به سمت فرد پرتاب کردند. اون شخص نامه رو به مقامات شیلی داد. در ابتدا نمیتونستن باور کنن که بازمانده های سقوط هواپیما پس از 2.5 ماه هنوز زنده باشن. مقامات بلافاصله پارادو و کانسا رو نجات دادن و مراقبت‌های پزشکی رو به اونها ارائه کردند. 72 روز بعد از سقوط 3 هلیکوپتر که دستورالعمل‌های پارادو و کانسا را دنبال می‌کردند به محل سقوط رسیدند. در نهایت همه بازمانده‌های باقی مونده در بدنه نجات پیدا کردند و افرادی که مرده بودند توی قبر بزرگی توی همون محل دفن شدند. سنگ‌هایی برای ایجاد یک یادبود روی قبر گذاشته شد که هنوز در همون وضعیت باقی مونده. زنده موندن 72 روز بدون غذا و آب مناسب به ما یادآوری میکنه که اگه فردی شهامت و امید زنده بودن خودش رو از دست نده، میتونه به بزرگترین ناملایمات زندگی غلبه کنه. به این فکر کنید که چطور میتونید در شرایط دشوار زنده بمونید. لنز پلاس رو دنبال کنید.